و رقابت تنگاتنگ بین ایرفون ها، هدفون ها، هندزفری ها، برندهای مختلفی که امروز وارد بازار شدن و کیفیت موسیقی خودشون رو برای ما به نمایش میذارن. امروز اپل و شیائومی، اپل با قیمتی بالا و شیائومی با قیمتی پایین رقابت واسه هم شروع کردن. بریم ببینیم که تو این رقابت کی پیروز میشه، کی برنده میشه و اینکه آیا یک ایرفون 11 میلیونی در مقابل یک ایرفون 2 میلیونی میتونه رقابت کنه یا نه. خب نه، فقط بهمون بگی اولی بهتر بود یا دومی؟ همین اولی یا دومی؟ اولی خیلی بهتر بود. اولی شیائومی بود. به نظرت کدوم؟ دومی. خب تو چالش اول تو موسیقی در مقابل آریا قرار داریم. حذف کردن صدای محیط البته عالی بودم، ولی به نظرم اولیه بهتر بود. رفقا سلام، امروز اومدیم با یه ویدیوی دیگه، با یه ویدیوی چالشی. میخوایم یه دونه ایرفون 11 میلیونی به قیمت امروز رو با یه دونه ایرفون 1,700,000 مقایسه کنیم. بادز تری شیائومی و ایرپاد پرو. بریم ببینیم که آخر ویدیو کی برنده میشه و فرق یه دونه ایرفون 11 میلیونی با یه دونه ایرفون 1,700,000 چیه. ویدیو رو تا آخر تماشا کنید، چالش باحالیه. خب تو چالش اول تو موسیقی در مقابل آریا قرار داریم. از آریا میخوام که چشاتو ببندی. آریا چشاشو ببنده. حالا اولی بهتر بود یا دومی؟ اولی بهتر بود یا دومی؟ توی حذف کردن صدای محیط البته عالی بودم، ولی به نظرم اولیه بهتر بود. ولی توی کیفیت صدا و اون بیس موسیقی به نظرم دومیه بهتر بود. در کل به نظرم دومیه بهتر بود. در کل به نظر دومی بهتر بود. دومی ایرپاد پرو بود. خودم سورپرایز شدم. خب در خدمت آرزا هستیم، میریم ببینیم. اولی یا دومی؟ اولی خیلی بهتر بود. اولی شیائومی بود. چی بود؟ خب نه، فقط بهمون بگی اولی بهتر بود یا دومی؟ همین. اولی بهتر بود. خیلی صداش بهتر بود، خیلی واضح تر بود. بیسش بهتر بود، صداش قشنگتر بود، ولی دومی که هم صداش کم بمتر بود. اولی شیائومی بود. خیلی چرا میگیری از من؟ ثبت معمول اتفاق آیه هانیدان. برعکس گذاشته. خب به نظرت کدوم؟ دومی. دومی بهتر بود. تفکیک صدای بالا. تفسیر بالاتری داشت. به نظر دومی چی بود؟ نمیدونم. حدست. شاید کیوسی وای یا شیائومی. دومی ایرپاد بود. خب حالا نوبت خود منه، بریم ببینیم که چطوره. در بیارم. چی بود؟ اولی ایرفون بود، ایرپاد بود، دومی شیائومی. آقا واقعا به نظر من شیائومی بهتره. من خیلی ایرفون تست کردم، نمیخوام تخصصی صحبت کنم ولی
من بیشتر دوستش داشتم. بریم که تست شیائومی بادز تیری تست موتورش انجام بدیم. البته یه کاری دیگه هم هست که بعدش انجام میدیم، یه مقایسه که با ما همراه باشین. سلام، بله شما کجایین؟ یکم بر ما صحبت کنین. سوار موتورم پشت ترکمندی داریم با هم دیگه میریم، نمیدونم کجا میریم، فقط داریم میریم دو سمت پایین تو بولواری. این هم وضعیت ماشینا. چقدر صداتون صدای شما عالی کم میاد. ما اصلا هیچ صدای باد و و نوعی هم باد نداریم. چی من صدا اینجا باد داره چشم درد بگیره. خودم از گرم صدا ماشینم زیاده. علیرضا سرعتتون صداتون چقدره؟ سرعتتون چند تاست؟ سرعت ما الان 20 ساعت در حال افزایش 30 40 50. خب باشه، تندتر نرین. عجب کیفیتیه. چرا؟ برو صدای ما چطور میاد برای شما؟ صدای شما کامل واضح میاد. این هم از صدای وضعیت بادم داری سرعت ما. علیرضا رو موتور؟ نه اصلا صدا محیط ندارم. صدای باد و صدا چی؟ ماشینا رو هم ندارم. این صدا ماشین که اصلا ندارم. هیچی از صدای باد ندارم. من صدای بیگ دارم. 74 مرسی، برگردیم 70 فروشگاه. کیلومتر ساعت. میگم بریم تست موتور ایرپاد پرو رو داشته باشیم با هم دیگه، برمیگردم. چی پریکار رو ببینیم ایرپاد پرو. حال شما صدای من رو دارید با مهدی و بلوار نوافرم داریم میریم به سمت پایین از سمت دولت پایین سمت شاه میدون ها. این سرعت ما تقریبا الان 40 پاس 39 بریم افزایش سرعت بریم. ببین هر کی بره. اولش خیلی خوب عمل کرد ولی الان یه جوری شده، یعنی صدا رو داره حذف میکنه ولی صدا تو هم نمیاد خیلی اوقات. ولی من صدا شما رو خیلی خوب دارم، یعنی صدا باد رو عملا ندارم. الان حذف صدا شما کرده. واقعا به نظرم خوب عمل کرد. صحبت کنه کم. صدای محیط رو من ندارم، صدا شما رو خیلی واضح شفاف و خوب دارم. مرسی. بریم که تست تماس صوتی رو با استفاده از تلفن با آریا بگیریم ببینیم چجوری عمل میکنه. من دارم بهش زنگ میزنم. سلام. صدای منو داری؟ صدا تو واضح داریم. الان من کنار خیابون وایستادم، ماشینام دارن رد میشن همچنان. اول از همه بگو با کدوم ایرفونی؟ الان من با شیائومی بازوسه هستم. بادز 3. صدا شفافه به نظرم. اوکی، نویز کنسلینگش داره خوب عمل میکنه. یه مقداری صدا سرعت داره رد میشه. درست داشتیم؟ اصلا صدا نداریم، فقط یه صدای خیلی کوچولوی بوق اومد ولی دیگه صدا نداریم. خب الان میخوام عوض بکنم دیگه. آره بریم حالا ایرپاد رو تست کنیم. خب حالا بریم که ببینیم ایرپاد چطوری داره عمل میکنه توی تماسات. با تماس میگیریم. صدای ماشینی میاد. خب سلام. الو. حاجی همش صدای ماشین و بوق و این چیزاست. صدای من اصلا نمیاد. چرا صدات میاد ولی واقعا تو نویز کنسلینگش نمیتونه مثل شیائومی عمل کنه. کامیون رد شده انگار. الان کنار خیابون وایستادم همچنان
ماشینا با سرعت دارن رد میشن، بارون هم گرفته تازه. آریا بیا داخل بدون شک شیائومی. باشه تماس تصویری رو با آریا داشته باشی. خب سلام. سلام، خوبی؟ الان با چی داری صحبت خوبم میکنی؟ مرسی. الان من با ایرپادم دارم صحبت میکنم براتون. کنار خیابون دقیقا وایستادم. خیابونم ماشاءالله خیلی شلوغه. ماشین رد میشن. صدات فوق یه العاده. ذره بادم هست. نه ما صدای باد رو نداریم، صدا شفاف، ولی مثلا صدا ماشینا که الان رد میشن میگه یه همچین حالت الان صدا صدای داره. ماشین رو داشتین؟ آره صدای این چی؟ صدای اینو دارین؟ صدا رد میشه. آره خیلی ریز داریم، مثلا انگار یکی میگه الان باد یه خورده بیشتر شد. الان صدا باد دارین؟ آره یه ذره صدای باد داره میپیچه دقیقاً تو گوش، ولی خب خیلی کمه، ولی صدات فوق العاده واضح و شفاف و اوکیه. منم صدای الان انگار نویز اطراف رو خیلی دارم، یعنی الان انگار میشنوم همه چی رو. تراکتور از کنار رد شد یه لحظه. نمیدونم متوسطه به نظرم. حالا خب بریم بریم اون یکی رو تست بکنیم. بریم بادز تری رو تست کنیم. باش الان خب بریم که به آریا زنگ بزن. حالا شیائومی رو ببینیم که تو خیابونه شیائومی چطوره. خب سلام. سلامی دوباره. من برگشتم باز این دفعه با ایفون شیائومی بادز 3. خب صدای من چطوره؟ صدای اطراف داری؟ صدای ماشینا که رد میشن؟ من رفتم دوباره کنار خیابون. ببین اصلا صدای ماشینا رو نداریم، ولی یه چیزی بگم، وضوح صدات هم پایین تره. صدات میاد قشنگانه که صدات نیاد، ولی مثلا صدات انگار یه ذره به خاطر نویز کنسلینگ بم کرده، ولی اصلا صدای خیابون رو نداریم. صدای موتور رو نداری؟ ببین آریا، یعنی این صحنه انگار تو یه صدای بدون یه تصویر بدون صدا به من دادی، فقط یه صدای بوقی یه دقیقه اومد، اونم فکر کنم به خاطر این بود که منو تو الان یه مقدار نزدیک همین تونستیم اینو. الان صدای ماشین رو تون میرسه. اینو داشتیم؟ حاجی ما فقط الان صدای موتور. ما فقط صدا تو رو داریم، هیچ صدای دیگه ای نداریم. نویز کنسلینگش هم خیلی بهتر از نظر من، یعنی اصلا هم سطح هم نیستن داخل نویز کنسلینگ که توی محیط پر سر و صدا. خیلی شیائومی بهتره. من دارم داد میزنم چون صدا خودم نمیفهمم، یکی رد بشه میگه که دیوونه ایه، ولی آره خیلی خیلی خوبه. نویز کنسلینگ بهتره نظر دوستش من. دوستش از داشتم سمت من خیلی بهتره. دوستش داشتم. بیا داخل مز. سمت شما با ایپاد پرو شروع میکنیم. ببین خوبه، ولی مثلا بذار اونم بزنم یه دفعه. الان خیلی فرق نمیکنه، ولی حالا این ایپاد پرو رو من سریش عوض نکردم سایز گوش خودم کنم، ولی یه کوچولو حالا لق میداد، فکر کنم به خاطر این سیلیکون دورش بود. ولی این الان تیپ گوشمه. بذار آها اون یه ذره دست میزنم سر میخوره، ولی این سر نمیخوره. فکر کنم برای اون سیلیکونش عوض میکنم. به نظرم 80-90% خوبن جفتشون. این قسمت ایرپاد قرار داره و این قسمت شیائومی بادز تری. چه هوایی شده گرگان. گوش راستم، گوش چپم، خدا وکیلی عالیه. یعنی طراحی قرارگیری تو گوش ایرپاد فوق العاده است. اینو که من خیلی تست کردم، اصلا عاشقش شدم. این که تیرا میگه صدا رو میگیره واقعا راست میگه. واو. ببین ایرپاد خیلی خوب قرار میگیره، ولی این یه حس خوبی داره، انگار هم از این
سریای نسخه ایرپاد 2 گذاشتی، انگار هم سری سیلیکونی گذاشته، یعنی یه همچین حسی بهت میده نحوه قرارگیریش، ولی اصلا صدا رو کامل فیلتر میکنه. درسته؟ ایوه. خب بذار ببینیم این چطوره. خورده بالا میشم. عالی، کامل کیپه. صبر کن، خب وایسا یه لحظه، وایسا. آروم باش. خب با اینکه فقط گذاشتم تو گوشم کل صدای محیط گرفت، خیلی خوب بود. یهو تعجب کردم. علاوه قرارگیری جفتشون خوب بود، ولی ایپاد راحت‌تر، انگار کیپ‌تر بود تو گوشم. این یه مقدار سبکیش احساس میکنم هی بخواد یه خورده اذیت بکنه، ولی قرارگیریش خوبه، ولی ایپاد بهتر بود قرارگیریش. ولی اینکه یهو گذاشتم تو گوشم بدون هیچ کاری صدای محیط رو حذف کرد، خیلی باحال بود. با طراحی متریال بادزتیری شروع کنیم. ساقه ها بلندتر از ایرپادن و میتونیم سریای سیلیکونی رو قسمت جلویی ببینیم که واقعا خیلی راحت داخل گوش قرار گرفتن. اگه بخوام خود کیس رو بتونم نمایش بدم، یک کیس از جنس پلاستیک سفید براق داره و اینکه میتونیم LED نمایشگر قسمت جلویی محصول مشاهده کنیم و واسه مگنت خود پایه ها داخل کیس قرار میگیرن. قسمت پشتی اگه بخوام بهتون نمایش بدم، لوگوی شیائومی رو میتونید قسمت پشتی مشاهده کنید و در قسمت پایینی محصول هم درگاه تایپ سی و دکمه وضعیت شارژ و وضعیت ریست رو میتونیم داشته باشیم. حالا اگه بخوایم بریم قسمت بعدی با هم دیگه ایرپاد رو ببینیم، میتونم بگم ایرپاد وزن سنگین تری داره و اینکه ساقه ها کوتاه‌تر از بادزتیری هم و با استفاده از سری‌های سیلیکونی ایرپاد هم داخل گوش شما قرار میگیره. چراغ وضعیت LED رو میتونیم روی قسمت جلویی ایرپاد مشاهده کنیم. اما اگه بخوام قسمت پشتی ایرپاد رو بهتون نمایش بدم، دکمه ریست یا همون دکمه وضعیت شارژ هم روی قسمت پشتی قرار گرفته و حالا در کل میتونم بگم متریال ساخت روی هر دوش فوق العاده بالا و عالی بود. قسمت پایینی ایرپاد هم شما میتونید درگاه شارژ لایتنینگ رو ببینید و طراحی جمع و جور خود ایرپاد. بریم که ابعاد و وزن رو با هم دیگه ببینیم. اول از همه با خود ایرپاد شروع میکنم باستون. اگه بخوام طولش رو بگیرم تقریبا نزدیک 6.1 سانت، عرضش نزدیک 4.5 سانت و اگر بخوام هر کدوم از پایه ها رو بگیرم نزدیک تقریبا 3.1 سانت هم هر کدوم از پایه های ایرپاد. در مقابل شیائومی کیسش حدود 6.2 سانت که بزرگتر از ایرپاده و اینکه عرضش حدود 5 و تقریبا 4 این 5.5 سانت و هر کدوم از ساقه ها هم حدود تقریبا نزدیک 3.9 سانت تا 4 سانت هست. اگه بخوام وزن رو بهتون نمایش بدم، وزن شیائومی 53.2 گرم با توجه به ابعاد بزرگترشه و هر کدوم از 53 یا 2 و هر کدوم از ایرفون ها هم حدود 4.6 گرمه. حالا بریم که ایرپاد رو با هم دیگه بگیریم ببینیم من نظر وزنی چطوره. ایرپاد وزن کیسش به همراه ایرفون ها 57 گرم و وزن هر کدوم از ایرفون ها هم 5.4 گرم به تنهاییه. ویدیو رو که تا آخر تماشا کردید، چالش دیدیم کی برنده شد. حمایتمون کنید، لایک کنید، خریدتون از وبسایت خودمون بروزکالا با یو انجام بدید و اگر سوالی در رابطه با موضوعاتی که مرتبط با ماست داشته باشید، اینستاگرام، یوتیوب و آپارات و پشتیبانی وبسایت در خدمتتون هستیم. خدا نگهدار.